خیلی وقتا ما اصلاً نمیدونیم توانایی واقعیمون چقدره و این در حالیه که قدرت مغز غیر قابل وصفه. اندرو هاپرمن میگه مغز مثل یک موتور چند حالته است که میتونه فقط در چند دقیقه از عمق ضعف به اوج قدرت پرواز کنه و این فقط حرف علم مدرن نیست. بلاواتسکی هم نوشته بود اگر نیروی ذهن فعال بشه انسان وارد جریان تازه‌ای از آگاهی میشه، جریانی که حتی میتونه مسیر سرنوشت رو تغییر بده. پس آماده باش، چون در این ویدیو دقیقاً میبینی چه چیزی انرژی درونی و قدرت تصمیم گیری رو قفل میکنه. چطور استرس، گفتگوی منفی درونی و مقایسه انرژی رو از تو میگیرن. چرخه های پنهان مغز که تعیین میکنن چه زمانی در اوجی و چه زمانی در ضعف. 5 کلید ساده و علمی برای بیدار کردن انرژی ذهن. و در نهایت اینکه چطور حضور و انرژی تو حتی قبل از یک کلمه حرف زدن روی دیگران اثر میذاره. اینجا تو یاد میگیری چطور فرمان رو دوباره به دست بگیری و قبل از هر تصمیم یا ملاقات مهم انرژیت رو روشن کنی. خیلی وقتها ما اصلاً نمیدونیم توانایی واقعیمون چقدره. لحظه هایی هست که فکر میکنیم خسته ایم، ضعیفیم یا آمادگی نداریم. فکر میکنیم برای رسیدن به موفقیت هنوز کامل نیستیم. وقتمون کمه، تجربه نداریم یا حتی شجاعت بیشتری لازم داریم. اما حقیقت اینه، بیشتر وقتها مشکل ما هیچ کدوم از اینها نیست. مغز ما قدرت هایی داره که اغلب حتی لمسشون هم نکردیم. مشکل اینه که بلد نیستیم انرژی درونی و قابلیت های مغزمون رو بیدار کنیم. علم امروز یک کشف تکان دهنده کرده. آنتونیو داماسیو، عصبشناس مشهور، روی بیمارانی کار کرد که بخش احساسی مغزشون آسیب دیده بود. این آدم‌ها کاملاً منطقی بودن، حافظه خوب داشتن، میتونستن فکر کنن. اما نمیتونستن بین 2 گزینه ساده انتخاب کنن. تصور کن جلوی 2 رستوران وایسی و ندونی میخوای وارد کدوم بشی. چون پشت انتخابات هیچ نیرویی برای حرکت باقی نمونده. حالا معنای این کشف برای زندگی روزمره ما چیه؟ یعنی وقتی تو میخوای برای کاری مهم آماده بشی، چه یک ملاقات باشه، چه یک تصمیم یا حتی یک سخنرانی، منطق و اطلاعاتت به تنهایی کافی نیست. ممکنه همه جوابها رو بلد باشی، بارها تمرین کرده باشی، اما در لحظه عمل چیزی درونت خاموش بشه و همونجا همه چیز فرو بریزه. این همون لحظه‌ایه که حس می‌کنی همه چی رو فراموش کردی. میگی نمیدونم چرا استرس گرفتم. نمیدونم چرا زبانم بند اومد. یا نمیدونم چرا با اینکه همه چی آماده بود خراب شد. واقعیت اینه که تصمیم یا عملکرد درست بدون پشتوانه انرژی نمیتونه شکل بگیره. نوروساینس امروز نشون میده که انرژی ذهنی و احساسی ما مثل یک ذخیره پنهان عمل میکنه. دکتر داماسیو میگه هیچ تصمیمی، حتی منطقی ترین انتخابها، بدون پشتوانه احساس و انرژی درونی به وجود نمیاد. مغز ما فقط یک ماشین فکر کردن نیست. هر فکری که در ذهن شکل میگیره یک سیگنال الکتریکی و شیمیایی توی بدن پخش میکنه. این سیگنال‌ها به قلب، به ماهیچه‌ها، حتی به حالت صورت ما میرسن. به همین خاطره که وقتی کسی مضطربه، قبل از اینکه حتی کلمه‌ای بگه، تو میتونی از چهره و بدنش انرژی رو حس کنی. اما این انرژی همیشه آزادانه جریان پیدا نمیکنه.
گاهی قفل میشه. چی باعث این قفل میشه؟ ترس، نگرانی، خاطرات منفی، حتی عادتهای کوچک روزمره، مثلا یک فکر تکراری که بارها توی ذهنت مرور میکنی. من کافی نیستم یا حتما خراب میکنم. درست مثل یک سیمکشی در مغز جا میفته و هر بار که این فکر تکرار میشه انرژی طبیعی بدن رو میبنده. درست مثل یک گره روی شریان. بذار ساده و تصویری برات بگم. وقتی استرس بالا میره، بخش آمیگدالا در مغز شروع به فرماندهی میکنه. آمیگدالا وظیفش اینه که خطر رو حس کنه و بدن رو برای بقا آماده کنه. در این حالت بدن هورمون‌هایی مثل کورتیزول ترشح میکنه. ضربان قلب بالا میره. نفس‌ها سطحی میشن. انگار بدن میگه تو مخمسه افتادی، یا فرار کن یا بجنگ. مشکل اینجاست که همزمان بخشی از مغز که برای تصمیم‌های منطقی و خلاق ساخته شده، یعنی قشر پیشانی، به حاشیه میره و فعالیتش پایین میاد. پس هر چقدر هم آمادگی داشته باشی، وقتی استرس کنترل رو به دست میگیره، مغزت نمیتونه تصمیم درست بگیره. یه مورد خیلی مهم دیگه گفتگوهای منفی داخلیه. شاید همین حالا یکی از جلسات یا مصاحبه‌های مهم زندگیت رو به یاد بیاری و صدای ذهنت رو که میگفت اگه خراب کنی چی؟ یا اگه بقیه از تو بهتر باشن چی؟ این جملات ساده درست مثل ویروس وارد ذهن میشن. نوروساینس نشون داده وقتی خودت رو تضعیف میکنی، مغزت واقعاً واکنش‌های بدنی نشون میده. تنفس کوتاه‌تر میشه. شونه‌ها جمع میشن. صدات شروع به لرزیدن میکنه. یعنی افکار مستقیما تبدیل به انرژی میشن و حضورت رو ضعیف میکنن. لرزش صدا، لرزش دستها، رنگ پریدگی صورت، همه رو حس میکنی و همین آشفتگی بیشتر انرژیت رو میگیره. این یعنی بخش بزرگی از توانایی و انرژی که در اون لحظه نیاز داری از دستت خارج میشه. یا وقتی وارد یک جمع میشی و ناخودآگاه شروع میکنی به مقایسه، اون از من مطمئن تره، اون جذاب تره، اون تجربه بیشتری داره. اینجا مغزت به جای تمرکز روی توانایی‌های خودت تمام توجه رو به بیرون میده. نتیجه انرژیت پراکنده میشه و حضورت کمجونتر میشه. اعتماد به نفست ضعیف میشه و هر کسی میتونه این را از چهرت بخونه. و جالبه بدونی حتی دیگران هم میتونن چرخه انرژی تو رو مختل کنن. علم نورون‌های آینه‌ای میگه وقتی در جمع آدم‌هایی باشی که پر از اضطراب یا ناامیدی هستن، مغزت بی صدا اون حالت رو کپی میکنه. در واقع تو فقط انرژی خودت رو مدیریت نمی کنی. باید یاد بگیری از انرژی محیط هم آگاه باشی. سوال اینجاست: چند بار شده وارد جلسه یا قراری بشی بدون اینکه کسی چیزی بگه حس کنی فضا سنگینه و بعد تصمیمات هم خراب بشه؟ و برعکس، چند بار فقط با حضور یک آدم آرام و مطمئن خودت هم قدرت گرفتی؟ یه مورد خیلی مهم دیگه چرخه‌های پنهان انرژی در مغزه. خیلی ها فکر میکنن مغز یک ماشین خطی و یک نواخته. اما دانش عصب شناسی چیز دیگه‌ای میگه. مغز مثل یک دریاست. بالا و پایین داره. تحقیقات نشون داده مغز در چرخه‌های حدود 90 دقیقه‌ای کار میکنه. یعنی لحظاتی هست که نورون‌ها با تمام قدرت فعال هستن و بعد کم کم انرژی افت میکنه و مغز نیاز به استراحت پیدا میکنه.
وقتی نورون‌ها با تمام قدرت فعال میشن، یعنی شبکه‌های عصبی هماهنگتر کار میکنن. سرعت پردازش اطلاعات بالاتر میره، حافظه فعالتر میشه و مغزت میتونه حجم بیشتری از داده رو بی‌وقفه مدیریت کنه. این همون لحظه هاییه که حس میکنی تمرکزت فوق‌العاده شده. ایده ها پشت سر هم میان و حتی کارهایی که معمولاً سخت به نظر میرسن ساده جلوه میکنن. اما بعد از این فاز اوج مغز وارد مرحله افت میشه. سیگنال ها کندتر میشن، توجه پخش میشه و هر تصمیم یا کاری بیشتر از توان واقعی انرژی میطلبه. اشکال اینجاست. بیشتر ما برخلاف این چرخه ها عمل میکنیم. مثلا درست همون لحظه‌ای که ذهنمون به استراحت نیاز داره، خودمون رو مجبور به تصمیم گیری یا کار سنگین میکنیم. نتیجه، اشتباه، خستگی و حس شکست. ولی وقتی این ریتم رو بشناسی و باهاش هماهنگ بشی، مثل اینه که وارد یک جریان پنهان شدی. تصمیم‌ها راحت‌تر میشن، تمرکزت پایدارتره و انرژی درونیت بی زحمت بالا میمونه. حالا یه سوال. تو چند بار در لحظه پایین بودن انرژی دست به انتخاب زدی و بعد پشیمون شدی؟ و اگر یاد بگیری دقیقاً در زمان اوج این چرخه ها تصمیم بگیری، زندگی چطور عوض میشه؟ خیلی وقتها ما فکر میکنیم من توانایی ندارم، در حالی که ما فقط در زمان اشتباه خودمون رو امتحان کردیم. پس اینها 4 قفلین که چراغ انرژی درونی تو رو خاموش میکنن. استرس، خودگویی های منفی، مقایسه با دیگران و زمان اشتباه. از بیرون تو شاید فقط حس کنی اون کمی عصبیه، اما در واقع درونش در حالت بقا گیر افتاده. در این حالت خون و انرژی از بخش‌های خلاق مغز عقب نشینی می‌کنن و بیشتر به سمت بخش بقا میرن. همون بخشی که فقط میخواد فرار کنه یا پنهان بشه. به همین خاطره که خیلی‌ها قبل از یک تصمیم یا ملاقات مهم احساس میکنن کوچکترین کار براشون سخت میشه. تمرکزشون از دست میره. زبون بند میاد. اطلاعات و حتی کلمات رو فراموش میکنن یا حتی بدنشون یخ میکنه. حالا سوال اصلی اینه: وقتی فهمیدی چه چیزهایی چراغ انرژیت رو خاموش میکنن، چطور میتونی دوباره اون چراغ رو روشن کنی؟ اینجا نیازی به معجزه نیست. بدن و مغزت خودشون ابزار رو در اختیارت گذاشتن. اولین کلید، تنفس آگاهانه. وقتی نفس سطحی میکشی، در واقع سیگنال خطر به مغز میفرستی. اما وقتی چند بار عمیق و آرام دم و بازدم کنی، پیام واضحی میرسه. امنیت داریم. در این حالت سیستم عصبی از بقا به آرامش تغییر وضعیت میده. این یعنی بخشی از انرژی که در قفل استرس گیر کرده بود آزاد میشه. کلید دوم، تغییر حالت بدن. دانشمندان نشون دادن وقتی شونه‌هات باز باشه و ستون فقراتت صاف، هورمون‌های قدرت مثل تستوسترون بالا میرن و هورمون استرس پایین میاد. یعنی فقط با اصلاح حالت بدن به مغزت میگی من توانمندم. کلید سوم، تمرکز تصویری روی نتیجه. نوروساینس میگه وقتی تصویری روشن از نتیجه دلخواهت در ذهن بسازی، مغزت سیستم توجهی خودش رو دوباره تنظیم میکنه. به این فرایند میگن پرایمینگ، یعنی آماده سازی ذهن برای یک مسیر خاص. تصور واضح موفقیت درست مثل اینه که یک چراغ قوه رو در تاریکی روشن کنی. همه چیز رو به سمت همون مسیر هدایت میکنه. یعنی قبل از تصمیم یا ملاقات فقط چند ثانیه تصویر واضحی از نتیجه مطلوب توی ذهنت بساز.
مغز تفاوت زیادی بین تصویر ذهنی و تجربه واقعی نمیذاره. پس وقتی این تصویر رو میسازی، انگار مسیر عصبی موفقیت رو از قبل تمرین کرده ای. کلید چهارم، احساسات سازنده. اینجاست که علم و عرفان به هم میرسن. وقتی حس شکرگزاری یا عشق رو در خودت فعال میکنی، مغزت مواد شیمیایی مثبتی آزاد میکنه، مثل دوپامین و اکسیتوسین. این مواد نه تنها حالت روحیت رو بهتر میکنن، بلکه شبکه‌های عصبی مربوط به خلاقیت و تصمیم گیری رو هم تقویت میکنن. به زبان ساده، احساس خوب مثل بنزین پاک برای موتور ذهن عمل میکنه. و کلید پنجم، تغییر گفتگوی درونی. به جای اینکه قبل از یک ملاقات مهم با خودت بگی حتما خراب میکنم، جمله‌ای انتخاب کن که بهت قدرت بده. نه به عنوان یک شعار تو خالی، بلکه به عنوان یک دستور عملی به مغز. وقتی میگی من آماده‌ام، مغز شروع میکنه به هماهنگ شدن با همین دستور. دقیقاً مثل یک نرم افزار که با یک فرمان ساده فعال میشه. یه موضوع مهم که ما اغلب متوجه نمیشیم اینه که انرژی فقط درون تو نیست. انرژی تو قبل از اینکه حتی یک کلمه حرف بزنی به بقیه منتقل میشه. تحقیقات نوروساینس نشون داده مغز انسان‌ها مثل آینه عمل میکنه. وقتی پر از استرسی، صورتت گرفته، صدات لرزونه، نورون‌های آینه‌ای در مغز طرف مقابل همین حالت رو کپی میکنن. یعنی ناخودآگاه اون هم مضطرب و ناآرام میشه. و برعکس، وقتی با آرامش و تمرکز ظاهر میشی، حتی بدون اینکه چیزی بگی، طرف مقابل حس اعتماد و اطمینان پیدا میکنه. به همین خاطره که میگن انرژی و حضور تو از حرفهات هم مهمتره. اگر انرژی درونت قوی باشه، نگاهت مستقیم‌تر میشه، حرکاتت هماهنگ‌تر و صدات رساتر. اینها همه سیگنال‌های ناخودآگاهن که روی ذهن دیگران اثر میذارن. یک بار به خودت فکر کن. تا حالا وارد اتاقی شدی که بدون هیچ حرفی همه ی توجه‌ها به سمتت جلب شده؟ انگار فقط حضورت کافی بوده. این دقیقاً همون میدان انرژی درونیه که به بیرون تابیده میشه. و همونطور که تو انرژیت رو میفرستی، انرژی دیگران رو هم دریافت میکنی. پس وقتی قبل از یک ملاقات یا تصمیم مهم انرژیت رو بالا میبری، فقط به خودت کمک نمیکنی. داری فضایی میسازی که روی رفتار، احساس و حتی تصمیمهای دیگران هم اثر میذاره. برای همین هم بهتره قبل از تصمیمات و ملاقاتهای مهم تا حد ممکن از محیطها و آدمهای استرس‌زا فاصله بگیری. اگه یادت باشه در ویدیوی کنترل ذهن پرسیدیم به نظر تو کنترل زندگی واقعاً دست کیه؟ اونجا دیدیم که بخش‌هایی از مغز میتونن کنترل رو به دست بگیرن بدون اینکه تو با خبر بشی. در آزمایش‌هایی که محقق‌ها انجام دادن، وقتی نیمکره راست و چپ رو جدا کرده بودن، دست می‌نوشت، اما زبان نمیتونست توضیح بده. انگار دو فرمانده پنهان همزمان پشت یک فرمان نشسته بودن. این تجربه نشون میده که همیشه آگاهی ظاهری تو راننده اصلی نیست. گاهی بخش‌های پنهان مغز و انرژی‌های ناخودآگاهن که جهت زندگی رو تعیین میکنن. اما امروز روی بخش مهمی از این کنترل کار کردیم. حالا میدونی اگر انرژی درونت رو بیدار کنی، میتونی دوباره فرمان رو به دست بگیری. نه اینکه فقط تماشاچی تصمیم‌های پنهان مغزت باشی. لینک اون ویدیو رو این بالا و همینطور در دیسکریپشن گذاشتیم. اگر ندیدیش حتما تماشا کن. چون کنار هم 2 تصویر کامل از چیزی میدن که واقعا زندگی ما رو هدایت میکنه. راز موفقیت فقط در منطق یا تجربه نیست. ریشه واقعی در انرژی درونته.
همون چیزی که تصمیم‌ها رو زنده میکنه، حضورت رو قدرتمند نشون میده و حتی قبل از اینکه کلمه‌ای بگی روی دیگران اثر میذاره. اگر یاد بگیری قبل از هر تصمیم یا ملاقات مهم فقط چند لحظه انرژیت رو تنظیم کنی، با نفس، با حالت بدن، با تصویر ذهنی، اون وقت مسیر رو عوض میکنی. نه فقط برای اون لحظه، بلکه برای کل آینده‌ای که بعدش شکل میگیره. این همون چیزیه که خیلی ها نمیدونن. همون چیزی که علم عصب شناسی امروز کشف کرده و آموزه های کهن سالها پیش به زبون دیگه‌ای گفته بودن. هرچه درونت جاری بشه، بیرونت رو میسازه. پس حالا نوبت توه. میخوام ازت بپرسم، تا حالا تجربه کردی قبل از یک تصمیم یا ملاقات مهم فقط با چند لحظه تغییر در انرژی و حضور همه چیز عوض بشه؟ یا برعکس، موقعیتی یادت میاد که به خاطر استرس یا گفتگوی منفی درونی نتیجه رو از دست دادی؟ تجربت رو همینجا در کامنت ها بنویس. شاید حرف تو چراغ راه بقیه باشه. و اگر این ویدیو برات مفید بود، یادت نره لایک کنی، کانال رو سابسکرایب کنی و زنگوله رو بزنی تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندی. این فقط یک آغاز بود. در ویدیوهای بعدی قدم‌های عمیق‌تری برای بیدار کردن توانایی‌های پنهان ذهن رو با هم مرور می‌کنیم. پس همراه ما بمون.